سلام، سحر هستم. به کانالم خوش اومدید. امروز قرار این کیک صبحونه فوق‌العاده خوشمزه و نرم رو درست کنیم که بدون جدا کردن زرد و سفیده و فقط در چند دقیقه آماده میشه. بریم درستش کنیم. برای این کیک نیاز به 3 تا تخم مرغ کامل داریم که با 120 گرم شکر و نصف قاشق چایخوری وانیل هم میزنیم تا شکرها مخلوط بشه و موادمون کرمی رنگ بشه. تا همین حد کافیه. حالا 90 گرم روغن مایع داریم که کم کم اضافه میکنیم و همزمان هم میزنیم. دقت کنید روغن مایع معمولی باشه، نه سرخ کردنی. - 180 گرم شیر داریم که اونم کم کم اضافه میکنیم و هم میزنیم. در حد مخلوط شدن کافیه. حالا 250 گرم آرد قنادی رو با 2 قاشق چایخوری بیکینگ پودر مخلوط میکنم و بعد از اینکه الک کردم تو 3 مرحله به مواد کیکم اضافه میکنم و با همزن دستی فقط تا جایی که یک دست بشه هم میزنم. موادمون آماده است. داخل قالبی که از قبل کاغذ روغنی انداختیم میریزیم. قالبی که من استفاده کردم شماره 20 ارتفاع بلنده. شما میتونید از قالب سایز شماره 20 معمولی استفاده بکنید. کیک رو داخل فری که از قبل گذاشتم با دمای 180 درجه گرم شده میذارم و مدت 30 تا 40 دقیقه اجازه میدم تا بپزه. زمان پختم تقریبی هستش و بستگی به دمای فرتون داره. حتما بعد از 30 دقیقه چک کنید. دوستان کیکمون آماده است. بعد از اینکه از فر خارج کردید حتما چند دقیقه اجازه بدید تا خنک بشه، بعد از قالب جداش کنید. این کیک خیلی خوشمزه و لطیفه و گزینه خیلی خوبیه برای صبحونه یا عصرونه. امیدوارم شما هم درست کنید و از خوردنش لذت ببرید. ممنون از اینکه تا آخر این ویدیو با من همراه بودید. اگر دوست داشتین با لایک و کامنت از کانال من حمایت کنید.